الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 14 خداوند متعال اینجا تمنای کفار را ذکر کرده. ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. کاش که ما ایمان می آوردیم و مسلمان می شدیم. بعد از اون خداوند متعال وعده حفاظت قرآن را داده. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. حفاظت این قرآن را الله جل شانه بر ذمه خود گرفته. بعد از اون قصه آدم علیه السلام و ذکر تخلیق آدم علیه السلام که با ید کن الله جل شانه او را پیدا کرد و بعد امر کرد به فرشته ها که او را سجده کنند. فسجد الملائکه كلهم اجمعون الا ابلیس. ابلیس سجده نکرد و علت سجده نکردنش هم همین بود که چرا سجده نمی کنی؟ گفت که خلقتنی من نار و خلقته من طین. من را از آتش پیدا کردی و او را از خاک از گل پیدا کردی، به خاطر این سجده نمی کنم. تکبر کرد. ابا و استکبر و کان من الکافرین. خداوند متعال به این او را گرفت و خدا ذلیلش کرد و الله جل شانه او را لعنت فرستاد و الله فرمود که قال فاخرج منها فانك رجیم و ان عليك لعنتی الى یوم الدین. و بعد برای خدا التجا کرد که من این همه مهنت کردم، زحمت کردم، این همه من قربانی دادم، اینجا عبادت کردم تو را، انظرنی الی یوم یبعثون. الله جل شانه برایش مهلت داد که اشکال ندارد، برای تو وقت میدم، تو را نگاه میکنم که چی کار میکنی، تمام زورت را بزن، تمام قدرتت را بزن. و شیطان وعده داد به الله که گفت که من انظرنی الى یوم یبعثون قال انک من المنظرین الى یوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لاغوینهم اجمعین. همه را من باغی میکنم، ذلیلشان میکنم و از راه راست دورشان میکنم و از راه هدایت دورشان میکنم و اونها را وسوسه میاندازم. الله جل شانه فرمود الا عبادك منهم المخلصین. اونهایی که مخلص هستن اونا در دامتون نمیان، اونا را من در حفاظت خود میگیرم. اما انسانهایی که تن به اخلاص نمیدهند، به تقوا نمیدهند، به الله نمیدهند، به توکل نمیدهند، به اعمال نمیدهند، طبعا شکار شیطان و هوا و نفس و خواهشات میشوند. بعد از اون خداوند متعال ذکر قوم ثمود را که اینا در وادی حجر زندگی میکردند که اینا را اصحاب حجر میگویند. خداوند متعال صالح علیه السلام را بر اینها فرستاد و اونها را دعوت داد. مختصر اینجا ذکر شده، قوم قبول نکرد و الله جل شانه اونها را با صیحه تمام کرد و ذلیلشان کرد. بعد از اون الله جل شانه ذکر سورت فاتحه را در این آیه می کند. ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم. و این را قرآن عظیم خواند، این 7 آیات را که در سورت فاتحه ذکر شده. چرا که ما قبلا هم ذکر کردیم که سورت فاتحه خلاصه کل قرآن است، چون در اینجا توحید و رسالت و قیامت و احکام و فرمانبرداران و نافرمانان که کل خلاصه قرآن فقط رو همین مضامین هست و این در سوره فاتحه ذکر شده و اینجا سوره فاتحه را قرآن عظیم ذکر کرده. و بعد خداوند متعال برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم یک تسلی داده. فاصدع بما تؤمر و اعرض عن المشرکین. اینایی که تو را اذیت میکنن تو ثابت قدم باش، تو بردبار باش، تو تحمل کن. ما تو را میبینیم که تو دیگه چیکار میکنی، چقدر سختی میکشی. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین. عبادت و بندگی الله را تا وقت موت، تا وقت از رفتن از دنیا، تا وقت آمدن پیش من الله را راضی بکن. بر این مستمر باش و الله با تو است. بعد از این خداوند متعال سوره نحل را اینجا ذکر میکند. سوره نحل به اسم زنبور عسل، نحل زنبور عسل را میگوید که خداوند متعال نظام و اصول و قوانین آنها را به خاطر عبرت، زنبور عسل را به خاطر عبرت برای انسان ها بیان می کند که اینا رفتشان از یک طرف، آمدشان از دیگه طرف چقدر منظم هستند، ملکه دارن، ملک دارن، برای خودشون نظام و حکومت دارن، فرمانبرداری میکنن آن چیزی را که اونجا میبینن. کسی که مثلا روی گل اشتباهی بشیند، روی کثافت بشیند، سر اون را میبرن. یک نظام و اصولی برای خودشون دارن و به سبب اون نظامشون و اون اصولشون و اون خوبی هایشون و اوحى ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا. خداوند متعال به خاطر این نظم برای اونها یک عسلی داده که اون شفا هست.
البته شفا برای اون کسانی که اهل فن بپرسن که چطوری استعمال بکنن. خدا این را شفا ذکر کرده و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرموده علیکم بالشفاءین العسل والقرآن. عسل و قرآن اینا شفا هستند و به شرطی که درست استفاده شود. و ذکر نعمتهای الهی را خداوند متعال اینجا ذکر می کند. تخلیق انسان است و بعد از اون این نعمتهایی که خداوند متعال از زمین و غله ها و این چیزایی که برای انسان ها داده و خدا ذکر می کند خلق الانسان من نطفه. این انسان را من پیدا کردم از یک نطفه پیدا هو خصیم مبین. و بعد با خداوند متعال این در خصم و در مبارزه و در مقابله و ستیز بلند می شود. انعامات خداوند متعال رو الله جل شانه به طور احسان ذکر می کند که برای فایده انسان ها والانعام خلقها لكم فيها دفء و منافع و منها تأکلون. آرام، لباس، حمل و نقل، غذا، لبنیات، گوشت، پوست، پشم اینا همه چیزها رو خداوند متعال ذکر می کند. فيها دفء و منافع و منها تأکلون. و بعد ولکم فيها جمال حين تروحون و حين تسرحون. بعد از این خداوند متعال ذکر والخیل والبغال والحمیر لتركبوها وزینه و یخلق ما لا تعلمون. تمام این حمل و نقل این حیوانات رو که شما رو حمل و نقل می کند و بعد از این ایجادات نو و یخلق ما لا تعلمون. این ماشینالات رو، هواپیماها رو، این چیزایی رو که فعلا ما در ظاهر می بینیم، در هوا می گردیم، بر زمین می گردیم، سر دریاها می گردیم. و همچنان خداوند متعال و هو الذی سخر البحر، بحرها را برای ما مسخر کردن، اونجا کشتی ها، همچنان نظامی که در داخل بحرها هست و دریاهای بزرگ و اقیانوس بزرگ که انسان ها در اونها میگردن و کشتی های کوچیک و بزرگ در اونها در سیر هستند. اینا همه نعمت های خداوند متعال و احسانات خداوند متعال است. و با وجود این هم بعض منکرین رسالت و منکرین یعنی دین و شریعت دلایل احمقانه خود را جلو می کرد و الله جل شانو می فرمود که فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. شما بپرسید. حالا هم ما اینطوری انسان هایی داریم که اونا رو وقتی ما میگیم که شما نمیدونید، دلایل و استدلال ندارید، شما بپرسید. این ثابت میکند علما میفرماید تقلید را که تقلید شرعی و تقلید که شرعی باشد و اون از ائمه یا از علما باشد یا از مثلا صحابه کرام باشد، این تقلید کاملا لازم و شرعی هست و واجب است که هر مسلمانی که نمیداند انما شفاء العی السؤال باید بپرسند. فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. بعد از این خداوند متعال جامعترین آیه رو در قرآن ذکر می کند. ان الله یأمر بالعدل والاحسان. از سه تا چیز، برای سه تا چیز امر می کند و از سه تا چیز منع می کند. یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى و ینهی عن الفحشاء والمنکر والبغی. همچنان خداوند متعال از به عدل و به انصاف و خوبی و صله رحمی الله امر می کند و از بی‌حیایی و بدی و ظلم خداوند متعال منع می کند. و بعد از این خداوند متعال ذکر امام الموحدین سیدنا ابراهیم علی نبی علیه السلام را ذکر می فرماید که ان ابراهیم کان امتا. ابراهیم یک امت بوده، یک انجمن بوده، یک جماعتی بوده. یعنی قدرت و طاقتی که در ذات خود اون خداوند متعال نهاده بود مثل یک امت بود. قانتا لله حنیفا ولم یکن من المشرکین. برای خداوند متعال عابد و زاهد بوده و بر حق ایستاده بوده و اعمال شرکانه نداشت و امام الموحدین بود. عقیده اون را از خود کنید و در اصول با اون باشید، مثل اون باشید. بعد طرز و روش دعوت را خداوند متعال بیان کرده. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. حکمت را شما در کار بگیرید. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت، اصحاب حکومت هستند، والموعظة الحسنة علماء هستند، وجادلهم بالتي هي احسن با جهال است. همچنان تفاسیر مختلف هستند. و بعد از این خداوند متعال امر داده که ما امت را بر ایمان و اعمال آوردن و ایمان اعمال امت را حفاظت کردن با صبر و استقامت و ناراحت نباشیم از مکر ماکرین. و خداوند متعال با متقین است و آنهایی که نیکوکار هستند خداوند متعال با اونها هست. دعا کنیم که خداوند متعال زندگی ما را با متقین و با مؤمنان یک جا بگرداند، صبر و استقامت نصیب بفرماید. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.